به نام خداوند جان و خرد. درود گرم جوشان ما را بپذیرید همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام نو فارسی دری تاجیکی. اکنون آمدیم به گفتار 58 شاهنامه بیزوال حکیم ابوالقاسم فردوسی. داستان رای زدن سام با موبدان در کار زال. چو برخاسته از خواب با موبدان، یکی انجمن کرد و با بخردان. کشاد آن سخن بر ستاره شمر، که فرجام این بر چه آید بسر. دو گوهر چو آب و چو آتش به هم، برآمیختن باشد از بوی ستم. همانا که باشد بر روز شمار، فریدون و ضحاک را کارزار. به اختر بجوید و فرمان دهید، سری هم بر نقش فرخ نهید. ستاره شناسان بر روز دراز، همه ز آسمان بجستند راز. بدیدند و با خنده پیش آمدند، که دو دشمن از بخت خویش آمدند. به سام نریمان ستاره شمر، چنین گفت که گرد زرین کمر. تو را مژده از دخت مهراب و زال، که باشند هر دو فرخ همال. از این دو هنرمند پیل ژیان، بیاید ببندد به مردی میان. جهان ز پای اندر آرد به تیغ، نهد تخت شاه از بر پشت میغ. ببورد پی بدسگالان ز خاک، بر روی زمین بر نماند مغاک. نه سگسار ماند نه مازندران، زمین را بشوید به گرز گران. از او بیشتر به توران رسد، همه نیکویی زیو به ایران رسد. به خواب اندر آرد سری دردمند، ببندد دری جنگ راهی گزند. بدو باشد ایرانیان را امید، از او پهلوان را خرام و نوید. پی باره کو چماند به جنگ، بمالد به او روی جنگی پلنگ. خنک پادشاهی به هنگام اوی، زمانه به شاهی برد نام اوی. چه روم و چه هند و چه ایران زمین، نویسد همه نام او بر نگین. چو بشنید و گفتار اخترشناس، بخندید و پذرفت از ایشان سپاس. ببخشیدشان بیکران زر و سیم، چو آرامش آمد به هنگام بیم. فرستاده زال را پیش خواند، ز هر گونه با او سخنها براند. بگفتش که با او به خوبی بگوی، که این آرزو را نبود هیچ روی. ولیکن چو پیمان بدین بود نخست، بهانه نشاید به بیداد جست. من اینک به شبگرد از این رزمگاه، سوی شهر ایران برانم سپاه. بدان تا چه فرمان دهد شهریار، چه آرد از این کار پروردگار. فرستاده را داد چندین درم، بدو گفت خیز و مزن هیچ دم. گسی کردش و خود به راه ایستاد، سپاه و سپهبد از آن کار شاد. ببستند از آن گرگساران هزار، پیاده بزاری کشیدند خوار. دو بهره چو از تیره شب درگذشت، خروش سواران برآمد ز دشت. همان ناله کوس با کرنای، برآمد ز دهلیز پرده سرای. سپهبد به نزدیک ایران کشید، سپه را به نزد دهستان کشید. فرستاده آمد به نزدیک زال، ابا بخت فیروز فرخنده فال. چو آمد بدو داد و پیغام سام، از او زال بشنید و شد شادکام. گرفت آفرین زال بر کردگار، بدان بخشید و شادمان شد روزگار. درم داد و دینار درویش را،
نوازنده شد مردم خویش را. بس آفرین بر سپهدار سام، بکرد او از آن خوب بدادن پیام. نه شب خواب کرد و نه روز آرمید، نه می خورد و نه نیز رامیش گزید. دلش گشته بود آرزومند جفت، همه هرچی گفتی ز رودابه گفت.